شما توقی مو ادعا مونی، مو سلوگن میزنی، نعره میزنی که ما بسیار کس خوب آدم هستم، ما سالم هستم، ما کمپلیت هستم. لیکن من دعا بیا توقو امیر المؤمنین ولی هستی امیر المؤمنین که حضرت رسول خدا در معراج کی مورا هر جای توق من علیه، خدا در آواز علی کد رسول خدا گپ میسنه. ای علی در مایم لی دعای کمیل چی مگه ظلمت نفسی، ما بر نفس کو گناه کدم. مو هر کدام از مو زانی من هر کدام از مو چای شما باشین چای ما باشین بالکل واضح کلیرلی که است ما ایره اقرار منم مگم شما میره اقرار منین حتما که آگاهانه یا ناآگاهانه مو عیوب داره، امکان نداره. هر کدام از مو عیب داره. یک آدم است حریص، لالچیه، گریډیه، طمع پیسه جمع کنه خالی. یک است اصلا تهمت نیست، یک است بیماری چغلخوری منش مشغول است. صفت چی است مختلف، هر کدام مختلف است. ما بار کس درو که میگم بعضی نکات رو هر کدام مبتلا هستیم در من نیجی پرایوت گفتگوها مامونم که شما تو که شیطان من روایات است. شیطان از یک مجتهد اعلم کده، از یک مجتهد اعلم که 40 سال 50 سال اینقدر انفارمیشن دینی استدی که استمونه جمع کده، شیطان دا قدر از معلومات داره و شیطان اپدیت مشمانی دی آیفون ولی است که آیفون 14 15 16 شیطان او شیطانی 1000 سال پیش 1400 سال پیش کی بود او شیطان که امروزه شیطان زمین و آسمان فرق داره. شیطان بسیار یک بهترین سایکولوژیست است، یک نفسیات دان است. هر کدام از مورد مطابق خصوصیات مو بازی میده. البته دستای مورد نمیگیره شیطان،